باز یه مثال دیگه میزنم. به خاطر من میرسه فکر میکنم 1 سال پیش توی یکی از پروازهای ترکیش ایرلاین بودیم، داشتیم حرکت میکردیم. به اتفاق همین دوست عزیزم که اینجا نشسته، فکر میکنم ایشون هم بود، با هدفون به من یک موزیکی رو داد، گفت اینو گوش کن. یک خواننده فکر کنم مثل از این مقام یا چیزهای موسیقی عثمانی و اینها بود، برای من پخش کردش که یک آقایی میخوندش، مجموعاً بین 4-5 تا نوت بالا و پایین میرفت با یک صدای بم حجیم که این آدم رو تسخیر میکرد و میگفتش که، و بعد که میشنیدیم به این بیان میافتادی که با همین 4-5 تا نوت و اثری که میخونه روحت رو تسخیر میکنه. برای میخوام بگم همه اینا نیازمند به این که این تکنیک و تعداد نوت هایی که میخونی چقدر روی شنوندت اثر میذاره. مهم این نقطه است. نشاد ارتاش. اینو توضیح بده. Super, harikulade. It's very important, you know. Yes. Do you know Turkish singers? Some. Which singers? I don't remember exactly the name because I forgot it. But for example, that man I told you, what was the name? بعضی از اسامی خواننده‌های ترکی. نشاد ارداش. پدرش هم بود. پدرش اسمش چی بود؟ I don't remember his father names. Nişat Ertaş babasını da dinlemişler. Muharrem Ertaş. I think so. Yeah. I think because in the Turkish airline, for example, I take a Turkish airlines for traveling. Yes. All the time we are listening to the different kind of the Turkish music. Traditional music, for example, classical music, or Turkish people, you know, because I love it. Oh, very cool. It's very beautiful. Yes. Thank you so Yeah, much. you're welcome. Your voice. Rica ederim. Ah, Rica ederim. harikulade. Rica ederim.